تو نماز هر موبایل از سنی که روشن میشد صدا قرآن بلند. خدا میداند آقا یه وقت دیدیم تو نماز جماعت، حالا 1,000,000 500,000 تن 2 میلیون عمره بود، پر مسجد النبی، صدا نفس نمی اومد. چند متری قبر پیغمبر یه وقت یه صدا موبایلی بلند شد، خوشگلا باید برقص. این صدا تا قبر پیغمبر رفت. شما حالا میخندید بخندید، ولی به جان پیغمبر من خیلی خجالت کشیدم. نماز که تموم شد، سنی هایی که ایرانی بودن به همدیگه با تمسخر میگفتن مریدای علی را ببینید، ما مرید عمریم، این صدای موبایلمون، اینم مرید علیه، این صدای موبایلش. بیچاره گندکاریای من و تو رو چماق میکنن تو سر علی. به خدا به ریش علی خندیدن کنار قبر پیغمبر. حالا تو بخند، تو بخند، همین یه تیکشم دوباره بلوتوث کن، پخش کن تو دنیا، بده اینترنت. خیانتی که شیعه به شیعه کرده است و خیانتی که شیعه ها به تشیع کردن سنی ها نکردن. پشت تریبون هم که نمیگن، تو تلویزیون هم که این حرفا جاش نیست، تو سریالا که جا حرفای اینی نیست، حرفای دینی نیست. تلویزیون فقط گذاشتن برای که سریال درست کنن، دنبال ناموس مردم، عشق و عشقبازی و دختربازی یاد مردم بدن. سریال های تلویزیونی ما که کاری با دین نداره. خاک تو سر من ایرانی بکنم که ترکیه‌ای که ادعای لایکی میکند بیا ببین سریال درست کرده است، کلیدهای اسرار، هر برنامه‌ای نتیجهش ارتباط با خداست. لایکی ترکیه کار فرهنگی میکند، ما هم کار فرهنگی میکنیم. عشق به اضافه 2، همش سر یک زن دعواست. آبرو رو بردیم زیر بارم نمیریم و نمیرن و قبول نمیکنن که آبرو بردن. ما هم سریال درست میکنیم. شیعه هم عمامه سرش میگذاره، دانشجو شروع میکنه با لباس پیغمبر رقاصی کردن. این شیعه، اونم سنی. این با لباس پیغمبر بزرگترین جسارات رو میکنه. اینا همش آثار لقمه حرومه که نه دیگه حرمت عمامه سرمون میشه، نه حرمت سیدی و شیخی میفهمیم، نه حرمت منبر سرمون میشه. با سبک زیارت عاشورا مزخرفترین حرفا رو میخونن، با سبک روزه سید الشهدا، روزه بلالی میخونن. تو بیا کمک علی کن، تو اگر آب نمیاری کوزه هم نشکن، تو دیگه آب تو آسیاب دشمن نریز. شوخی شوخی با لباس پیغمبرم شوخی. بابا یه مرزی بگذارید تو شوخیاتون، بابا یه حد و حسابی قائل بشید. الان برو بلوتوثا رو نگاه کن، بدترین الفاظ و رکیکترین فحاشی ها اینا شده محل تفریح جوانان ما، که گاهی تو روزه ها هم که نشستن SMS میکنن. تو روزه هم بلوتوث بازی. علی غریبه، علی تنهاست، علی مظلومه. چی از جون علی میخوان شیعه ها؟ برید بهایی بشید تو رو به خدا، برید سنی بشید تو رو به امام حسین. هر کاری که دلت بخواد میکنی، مطرب هم که میاری، اون عقلت، اون عروسیت، اون پاک رفتنت، اون کسبت، اون کارت، اون ریختت، اون قیافت، اون درس خوندنت، بریم کنار که حداقل آبروی علی رو نبریم. چرا تو عروسی عرق بخش میکنی؟ خدا مرگ به من بده. از کجا بگم؟ از کجا بگم؟ از چی بگم؟ چقدر بگم؟ خندوندم و گفتم، داد زدم و گفتم، آرام حرف امام زمان رو گفتم، التماس دور کردم و گفتم، دیگه چه جوری بگم؟ چی از جون امام زمان میخوایم ما؟
چی از حجت ابن الحسن میخوایم؟ ما که از غم کشتیمش دیگه. اگه خانم میای مهدیه، اگه جوان عزیز امام زمانی، حجابت رو، نگاهت رو، قیافت رو، موبایلت رو، کامپیوترت رو، ماشینت رو، خونت رو، اتاقت رو، زندگی تو امام زمانی کن. در هر ماشین رو باز میکنی میبینی یه عروسک سگ یا یه عروسک گربه زیر آینه هاتونه. به کجا دارید کشیده میشید؟ قدیم وقتی مردم ماشین میخریدن یه ونیکادی، یه اباصالحی، یه چارقلی، نه موبایلامون بوی امام زمان میده. چی کار دارید میکنید؟ این همه گناه کردیم، به کجا رسیدیم؟ روسیا دختر خاله با پسر خاله میرقصه، محرم و نامحرم قاطیه. دختر شیعه رو سلوخ عروس کرده، ازک کرده، آرایش کرده، با بدن برهنه جلو این همه نامحرم. وقتی بهش میگیم تو کی هستی؟ میگه من شیعه امام زمانم. امام زمان اینجوری میگه دختر شوهر بده؟ میگه دست از این دمدمی ازشتون وردارید، به خدا برید روی این آیه 8 سوره زمر جوونا کار کنید، امشب برید روش فکر کنید. خدا نمیگه پیغمبر به اینا بگو بیان با من رفیق بشن، قل تمتع به کفر که قلیلا، میگه بهشون بگو بابا اگه با شیطون میرید با شیطون بمونید. من شما رو نمیخواستم ناراحت کنم. گاهی آدم به اینجاش میرسه به خدا، یه چیزایی تو دل من نمیتونم بگم، بعد به من میگه ای کاش من کربلا بودم حسین رو یاری میکردم. برای حجت ابن الحسن چیکار کردید که اگه زمان حسین بودید برای حسین میگردید؟ قرآن میگه فاذا مس الانسان ضر دعانا، وقتی به گرفتاری میرسید خدا خدا میکنید. وقتی ما منت سرتون میگذاریم گرتون رو وا میکنیم بهت میگن چی شد حل شد، میگی خودم حلش کردم، نمیگی خدا.